इश्क किया मैंने हाँ मैं हारा मैं हारा मैं हारा. اون یه بچه کوچیک نیست، بلکه یه زن عاقله که زیر یه سقف باهات زندگی میکنه. وقتی اون این قضیه رو بفهمه و روزی که اون این قضیه رو بفهمه، اون روز تو یه جنگ نه، بلکه با 2 نفر باید بجنگی. چی شده؟ خوشگل شدی. لطفاً بعداً تماس بگیرید. مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. لطفاً بعداً تماس بگیرید. من فکر میکنم آدم باید عشقشو بروز بده. اون عشق به چه دردی میخوره که فقط توی دلت نگهش داری؟ ها؟ من باهات موافق نیستم. به نظرم باید عشقتو توی دلت نگه داری تا اگه بهش نرسیدی فقط خودت بدونی. این خیلی منطق بیهوده‌ایه. ممکنه، اما منطق شما کاملا درسته. کسی باید نمیگه که عشقتو بروز ندی. دارم تلاشمو میکنم داداش عزیز، اما رقابت خیلی سخته. مردم توی این دنیا خیلی مسئله محکمی برای عشقشون ساختن. بعضیا به خاطر عشقشون حتی با ماشین تصادف کردن. ببخشید. معذرت میخوام، الان برمیگردم. اما به نظر من به خاطر عشق بخوای خودتو بکشی حماقت محضه. عشق داداش عزیز با عقل و منطق سر و کاری نداره. آره اما من درست میگم، شما قبول کنید. مردم توی این دنیا خیلی مسئله محکمی برای عشقشون ساختن. بعضیا به خاطر عشقشون حتی با ماشین تصادف کردن.
آدم اینقدر نباید دروغ بگه. چه دروغی گفتم؟ همین که تعریفمو کردی. راستش بخوای من یه خورده سخت پسندم. از کسی تعریف نمی کنم، اگرم بکنم پس اون واقعیه. زویا در مورد تصادفم گفت. اینقدر ساده نگو تصادف و به عشق تویی نکن. من همیشه فقط در موردش شنیده بودم که توی عشق و جنگ همه چی جایزه. هیچ وقت فکرشون نمی کردم که یکی برای من این حرفو به واقعیت تبدیل کنه. خب ولش کن. فقط دیگه همچین کاری نکن. و اگه همچین چیزی توی ذهنت اومد و خواستی تکرارش کنی، اول مطمئن شو که صندلی بغلت من نشسته باشم. عشق اون نیست که بکشی، عشق اونه که براش بمیری. وای خیلی خوبه. آفرین بهت. بی خیال من همینجوری گفتم، تو لطفاً جدی نگیر. باشه؟ اشکالی نداره. فکر کنم امروز برات روز بدیه. منو داری نادیده میگیری. شمارمو بلاک کردی. شوهرت منو برای شام دعوت کرده. به هر حال شمارم از بلاک در بیار. این کارو نمی کنم. هر کار بخوای میتونی. اشکالی نداره. شماره از این پیشم هست.
था सच्चा मगर तुम बेजान थे काश कभी तो समझता मुझे نه چرا بابا؟ مامانت من کرده. امروز داری به حرف مامان گوش میدی؟ چه اتفاقی افتاده؟ طعم خاصی نداره. آره درسته عالیه. صبح بخیر. بابا من صدای حمزه رو میشنوم؟ تو فقط صداشو میشنوی؟ من خودشم دارم میبینم. تو چطور صبح به این زودی بیدار شدی؟ رومیو میرسونم مهد کودک. ازدواج مفید بوده. بچه داره سر به راه میشه. آره به نظر میاد. رومی دیگه مهد کودک نمیره. چرا؟ چون قراره توی شرکت من کار کنه و از امروز هم کارشو شروع میکنه. واقعا؟ باشه. من میرسونمتون شرکت. تو اصلا نگفتی چیو؟ که از کجا دعا گرفتی؟ بگذاریم حالا کی هست؟ شماره‌شو بده، منم چند تا کار دارم ازش بخوام که حلش کنه. جادوی عشق. تسلیم. بریم؟ خب آره بریم. من میرسونم. هیچ پیشرفتی در کار نیست. راستشو بخواید نسبت به دفعه قبل بدترم شده. اما من داروهامو منظم میخورم آقای دکتر. به مرور زمان تأثیر داروها کمتر میشه. فقط 3 ماه. خیلی که تأثیر بذاره 6 ماه. بعد از اون دارو خوردن هیچ تأثیری نداره. پس یه کاری میکنم. دوز داروها رو زیادتر میکنم و در مورد نتایجتون با دکتر محمودم حرف میزنم. اما یه چیزی رو براتون واضح بگم. خودتون رو برای بهترین و آخرین راه حل آماده کنید. اونم جراحیه. وگرنه وضعیتتون بدتر از این ممکنه بشه آقای صدیقی. ممکنه جونتون تو خطر بیفته. مامان اصلا نیازی نیست به حرفای بابا گوش کنید. فهمیدید؟ من همه پرونده پزشکیشو میخوام. چیزی ازم قایم نکنید. دخترم چرا ازت قایم کنم؟ تو چرا فکر میکنی که فقط تو نگران اونی و ما نگرانش نیستیم؟ من این حرفو نزدم مامان. فقط دارم میگم فریب حرفای بابا رو نخورید. باشه؟ و اگه این کارو کردید عواقبش با خودتونه. اون وقت خونه زندگیمو ول میکنم و میام پیش شما. ای وای، از عقلت کار بگیر دختر. عزیزم خونه شوهر دیگه خونه خودته. پس آروم بشین و زندگی تو بکن. پس باید گزارش همه چی رو به من بدید، لحظه به لحظه. درسته. باشه. خدافظ. هی بابا. چرا ماشین رو نگه داشتی؟ دفتر مامان اونجاست. ساختمون روبرویه. اوه که اینطور. باشه. ممنونم. خواهش. فعلا. خدافظ. خدافظ. بفرما.
آره همین الان توی اتاقم، برام بفرست لطفاً. حمزه سلام علیکم. چطوری؟ من خوبم، شما چطوری؟ خوبم مرسی، بفرما. امیدوارم که مزاحم نشده نه باشم. مراهمی، مزاحم چیه؟ قهوه میخوری؟ نه من فقط اومده بودم امانتتون رو بهتون بدم. امانت؟ چی هست؟ از طرف من و رومیه، هدیه عروسیتونه. حمزه این که بری تو رسید رزرو هتله. داداش این خیلی گرونه، من نمیتونم قبولش کنم. هیچ قیمتی نداره داداش عزیزم. در ضمن من و رومی ماحصلمون رو برنامه‌ریزی کردیم، گفتیم شما رو هم با خودمون ببریم، این بهترین هدیه است. خیلی ممنون که به فکر ما هم بودین، اما این خیلی گرونه، من واقعا نمیتونم اینو قبول کنم. باشه، اگه اینو قبول نمی کنید پس مطمئنم توی اتاقتون سطل آشغال هست، داخلم بندازیدش، چون نمیتونم دوباره با خودم ببرم. باشه پس دوتا شرط دارم. اول اینکه بقیه هزینه‌های سفر رو باید من پرداخت بکنم، قبوله؟ باشه. و دومی که اول قهوه میخوری که بعد میری. دوتا قهوه لطفا. خاله این جدیدترین کالکشنه، من نهاییش کردم، شما هم ببینین. طراحیش که خیلی قشنگه، آفرین. ممنون. اما اینا رو کی میپوشه؟ منظورم اینه فقط 2% مردم، بقیه 98% رو کی بهش فکر میکنه؟ رومی، بقیه 98% نمیتونن بهمون زور بگن. بی خیال تو نمیفهمی مگه نه خاله؟ من میفهمم، شما که میخواین بفهمید. برای بقیه 98% توی بازار هیچ رقابتی نیست و اگه ما برای اینا یه فکری کنیم پس مطمئنم بقیه برندها هم ما رو دنبال میکنن. باهات موافقم رامی. یه کاری کن توی کالکشن جدید آماده بشه، امتحانش ضرر نداره. اما خاله وجه همون باقی میمونه، ما فقط بروزترش میکنیم، به کیفیتش دست نمیزنیم. قبوله، روش کار کن. زویا زنگ زده. بگو زویا. رومی از حدت خارج نشو، این به نفع خودته. از اول حسود بودی یا منو دیدی حسود شدی؟ یه چیز دیگه هم میخواستم بگم ولی بعدا میگم. بیا پسرم. مامانت چطوره؟ کاملا خوبه. بشین. رومی سارو نیاوردی؟ نه خاله، راستشون شرکت مامانم کار میکنه و فعلا پیش مامانمه. به من دستور داد که این کیکو برای خواهرش ببرم، منم اومدم اینجا. باشه پسرم، من حنا رو صدا میزنم. نه خاله، اصلا نیازی نیست، من فقط اومده بودم اینو بیارم اینجا. نه پسرم، اولین باره میای خونمون. بدون خوردن چایی که نمیذارم بری. تو بشین. باشه. بله مامان شما نگران من نباشید.
شما فقط مراقب سلامتی بابام باشین. درسته؟ باشه. فعلا. خداحافظ. بیا تو. هانا خانم، آقا حمزه اومدن. کی اومده؟ آقا حمزه اومدن. تو چرا اومدی اینجا؟ واسه اینکه ثابت کنم من برای دیدن تو هر وقت بخوام میتونم بیام. حمزه تو از اینجا؟ نگران نباش. به مادر شوهرت گفتم که این کیک رو میسا برات فرستاده. حمزه از اینجا برو. به هر حال شما رو از بلاک در آوردی نه؟ کسی نیست، فقط منم. آفرین. با داداش از این امروز حرف زدم. رفته بودم دفترش. حمزه تو با حسین چه حرفی زدی؟ سورپرایز. خودش بهت میگه. بگذاریم. از اینجا خوشم اومد. از این به بعد بیشتر میام. دیگه میرم. در ضمن برای این کیک از رومیسا تشکر نکن. اون نفرستاده، من برات آوردم. دکتر گفت وقتی قند خونت نرمال بشه اون وقت عمل میکنیم. این دیگه نیازی به گریه و نگرانی نداره که. خودتون میدونی رومی و هنا از وضعیتتون با خبر نیستن. روزی که رومی بفهمه میدونی چه قشقرقی به پا میکنه؟ من حواسم هست. دخترای من فعلا دارن به زندگی جدیدشون عادت میکنن. وقتی رومی بفهمه همه چی رو ول میکنه و میاد اینجا درست نیست. تا کی بهشون نمیگید؟ تا وقتی تاریخ عمل مشخص بشه. من خوشحالی بچه هامو به خاطر بیماری خودم به غم تبدیل نمی کنم.
لطفاً به کسی فعلا چیزی نگو. در ضمن الان وقت غذاست، چایی آوردی، غذا بیار، غذا میخوریم. میارم. الو. الو، الان دوباره به هم زنگ بزن و بگو که دلتنگم شدی. باشه فعلا. دلم برات تنگ شده. چی؟ یه بار دیگه بگو. گفتم دلم برات تنگ شده. وای، منم همینطور. خب دیگه اذیتم نکن، من خیلی کار دارم. خدافظ. هی، الو. این دختر دیگه کیه؟ چایی میخورید؟ امروز حمزه دفترم اومد. هدیه عروسیمون رو بهم داد. بفرمایید. این میدید؟ اون و رومی ماه هر سالشون رو برنامه ریزی کردن. میخوان ما هم باشون بریم. هتل رزرو کرده. اون گفت شما قبول کردی. شما نباید قبول میکردی. من قبول نکردم اما اگر نداری بهشون بگید نه، چون ما نمیریم. ماه عسل رمانتیک نشد دیگه. باشه، حالا که هناس یه جوری باشون کنار میاییم، اما با اونا این ور اون ور تفریح نمیریم. درسته؟ میپیچونیمشون. باشه. حمزه، فردا وقتی رفتی اینو بپوش. باشه؟ چرا؟ مگه قرار شام جایی بریم؟ نه خیر، شام نمیریم.
اما اینجوری که هر روز با دوستا تفریح میری، تا نصف شب بیرون میمونی و دیر خونه برمیگردی، دیر میخوابی و دیر بیدار میشی، اینا دیگه برات ممنوعه. فهمیدی؟ از فردا با عمو شرکت میری و مشغول به کار میشی. من همچین تصمیمی ندارم. من همچین تصمیمی ندارم. تصمیم بگیر تا کی میخوای اینجوری هیکلتو درست کنی ها؟ در ضمن برای منم خوب میشه. دفتر رفتن من برای تو چطوری خوبه؟ خب ببین چی میگم. وقتی صبح بیدار بشی و حاضر بشی، پس منم از دیدنت خوشحال میشم. و بعدش آخر ما وقتی حقوق تو بیاری کف دستم بذاری، اون که یه لذت دیگه داره والا. بهش فکر کن. نه نگران نباش. من به اندازه نیازم برمیدارم و بقیه‌شو بهت برمیگردونم. باشه؟ باشه. آفرین. این خوبه؟ بهت میاد مگه نه؟ شبیه کارمنده میشی. اگه سامان این تصمیم رو گرفته، حتما همه جوانبشو سنجیده. مشکل چیه؟ شما اصلا تو هیچ چیزی مشکل نمیبینین بابا. خدا کنه اون ازدواج رومیسا با حمزه باشه یا اینکه رومیسا دفتر بیاد. هیچ مشکلی نیست نه؟ الان فهمیدم. پس مشکل رومیساست. اگه سمن به جای رومیسا یکی دیگر رو... لطفاً نمیخوام در این مورد بحث کنم. شما به خاله سمن بگین این کارو نکنه. سمن کارمندم نیست که من بهش دستور بدم دخترم. اون توی این تجارت با من به صورت مساوی سهیمه. و آلیا بهترین کار اینه که مسائل شخصیت رو دور از کار نگه داری. توی مسائل کاری من اینطور احساساتی شدن تو نمیخوام. وگرنه مجبور میشم از شرکت دورت کنم. سلما، صبونه منو بیار تو اتاقم. آره بعد نهار درسته. آره درسته. بقیه‌شو به شما میسپارم و میام دفتر باتون صحبت میکنم. باشه؟ من معذرت میخوام. من نباید این روز اونطور واکنش نشون میدادم. نیازی نیست که عذرخواهی بکنی. من دلیل میخوام که چرا همچین واکنشی نشون دادی. امتحاناتم شروع شده. پس چطور وسط امتحانا میتونم برم؟ اصلا تاریخشو دیدی؟ امتحانات تاریخ 16 هم تمام میشه. تاریخ بلیطا 21مه. ببین من درک میکنم. منم اولش مناسب ندونستم که این هدیه رو قبول کنم، اما نیت خالصانه حمزه رو نتونستم ندید بگیرم. و تو با حمزه رابطه حساسی داری به خاطر رومی. اگه که نخوای بازم مجبوری که قبول کنی. البته اینو بگم برای ما واقعا خیلی خوب شد، چون اصلا نتونستیم بگیم که کی کجا بریم ماه عسل. آره الان خوب شد دیگه. واسه همین فقط راحت باش.
ببین الان دوره تکنولوژیه، اما تو هنوز با کاغذ و پرونده ها درگیر هستی. من با تو چی کار کنم؟ بیا اینجا به من نشون بده. حالا بگو ببینم این ایمیل رو درست نوشتی؟ خوب نوشتی؟ اما جوابش نیومده، نه؟ به تعویق افتاده، نه؟ فهمیدم. ببین یه کاری بکن پسرم. سلام. میتونی بری. چشم. حمزه اینجا چی کار میکنی؟ سمن که حالش خوبه. آره. زویا چی؟ اون خوبه؟ بابا همه خوبن، شما چتون شده؟ حتما پول میخواین ها؟ نه خیر. پس اینجا چرا اومدی؟ برای کار اومدم. البته اگه بهم بگید کجا بشینم و چه کاری رو انجام بدم، میز کارمو نشون بدید. بله بابا، اگه بگید کجا بشینم و چی کار باید بکنم. بابا یه سوال ازتون بپرسم. چند ساله که این شرکت رو تأسیس کردین؟ 25 سال؟ میخوای توی 25 روز از دستش بدین؟ بیخیال، باور کنید. الو. سلام. سورپرایزم چطور بود؟ از این بهت گفت؟ حمزه تو چی میخوای؟ تو گفته بودی این جنگ بین من و توه و نفر سوم دخالت نمیدی. سومی دخالت نکرده. نمیتونم دخالت بکنه. اما آره، مثل یه سلاح استفاده میشه و همیشه خواهد شد. پس یه بار حمله کن و این جنگ رو تمومش کن. چرا جنگی رو تموم کنم؟ که هنوز شروعم نشده. بی خیال، الان چرا حرف از جنگ و این چیزا میزنی؟ ولش کن. امروز برای من جشنه. امروز اولین روزم توی شرکته. من میخوام با تو جشن بگیرم. ساعت 7:30 قراره همو ببینیم. حاضر باش. من نمیام حمزه. باشه، من میام. इश्क किया मैंने हाँ मैं हाँ